اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. قد افلح المؤمنون. به راستی مؤمنان رستگار شدند. الذين هم في صلاتهم خاشعون. همان کسانی که در نمازشان خاشع هستند. والذین هم عن اللغو معرضون. و کسانی که از لغو روی گردانند. والذین هم للزکاة فاعلون. و کسانی که زکات را انجام می‌دهند. والذین هم لفروجهم حافظون. و آنها که شرمگاهشان را حفظ می‌کنند. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. جز بر همسرانشان یا بر کنیزانشان، پس بیگمان اینان ملامت نمی شوند. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. پس کسی که فراتر از این بخواهد آنانند که تجاوزگرند. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون. و کسانی که امانتهایشان و عهد خود را رعایت می کنند. والذین هم علی صلواتهم یحافظون. و کسانی که بر نمازهایشان مواظبت می نمایند. اولئک هم الوارثون. آری اینانند که وارثند. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. کسانی که فردوس را ارث میبرند و جاودانه در آن خواهند ماند. ولقد خلقنا الانسان من سلالة من طین. و به راستی انسان را از چکیده ای از گل آفریدیم. ثم جعلناه نطفة في قرار مکین. سپس او را از نطفه ای در قرارگاهی استوار قرار دادیم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقین. سپس نطفه را به صورت علقه گرداندیم، آنگاه علقه را به صورت مضغه درآوردیم، آنگاه مضغه را به صورت استخوان‌هایی گردانیدیم، پس بر استخوان‌ها گوشت پوشاندیم، سپس آن را آفرینشی دیگر بخشیدیم. پس بزرگوار است خدایی که بهترین آفرینندگان است. ثم انکم بعد ذلك لمیتون. سپس مسلما شما بعد از این خواهید مرد. ثم انکم یوم القیامة تبعثون. آنگاه یقینا شما روز قیامت برانگیخته میشوید. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلین. و به راستی بر فرازتان 7 آسمان آفریدیم
و ما هرگز از آفرینش خود غافل نبوده ایم. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. و از آسمان آبی به اندازه‌ای معین نازل کردیم، پس آن را در زمین جای دادیم و بیگمان ما بر از بین بردن آن کاملا قادر هستیم. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. پس به وسیله آن باغ‌هایی از درختان خرما و انگور برای شما پدید آوردیم. شما را در آن باغ‌ها میوه‌های بسیار است و از آن می‌خورید. و شجرة تخرج من طور سیناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلین. و نیز درختی را که از طور سینا بیرون می آید که از آن روغن و نانخورش برای خورندگان فراهم می شود. و این لکم فی الانعام لعبره نسقیکم مما فی بطونها ولکم فیها منافع کثیرة ومنها تأکلون. و بیگمان برای شما در چهار پایان عبرتی است. از آنچه در درونشان است شما را سیراب می‌کنیم و برای شما در آنها منافع فراوان است و از گوشت آنها می‌خورید. و علیها و علی الفلک تحملون. و بر آنها و بر کشتی‌ها سوار می‌شوید. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. و به راستی ما نوح را به سوی قومش فرستادیم، پس او به آنها گفت ای قوم من، الله را بپرستید که جز او معبودی برای شما نیست. آیا پرهیز نمی کنید؟ فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. پس اشراف قومش، آن کسانی که کافر بودند، گفتند این مرد جز بشری همچون شما نیست که میخواهد بر شما برتری جوید. اگر خدا میخواست همانا فرشتگانی را نازل میکرد. ما هرگز چنین چیزی را در میان نیاکان خود نشنیده ایم. این هو الا رجل به جنة فتربصوا به حتی حین. او مرد دیوانه ای بیش نیست، پس تا مدتی درباره او صبر کنید. قال رب انصرنی بما کذبون. نوح گفت پروردگارا مرا در برابر تکذیب آنها یاری کن. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفاردت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين
وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. پس به او وحی کردیم که به دیدگان ما و به وحی ما کشتی بساز. پس هنگامی که فرمان ما فرا رسد و آب از تنور بجوشد، آنگاه از هر نوع حیوان یک جفت نر و ماده در کشتی سوار کن و نیز خانواده خود را سوار کن، جز کسی از آنان را که وعده هلاک از پیش بر او مقرر شده است. و درباره کسانی که ستم کردند با من سخن مگو که آنان غرق شدنی هستند. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. هنگامی که تو و همراهانت بر کشتی سوار شدید بگو ستایش برای خدایی است که ما را از قوم ستمگر نجات داد. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. و نیز بگو پروردگارا ما را در منزلگاهی پربرکت فرود آور و تو بهترین فرود آورندگانی. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. بیگمان در این ماجرا نشانه‌هایی است و ما به راستی آزمایش می‌کنیم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. سپس قوم دیگری را بعد از آنها به وجود آوردیم. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. پس از خودشان پیامبری در میان آنان فرستادیم که خدا را بپرستید که جز او معبودی برای شما نیست. آیا پرهیز نمی کنید؟ وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. و گروهی از اشراف قومش که کافر بودند و دیدار آخرت را تکذیب می کردند و در زندگی دنیا به آنها نعمت و آسایش داده بودیم گفتند این مرد بشری همچون شماست، از آنچه که شما می خورید می خورد و از آنچه که شما می نوشید می نوشد. ولئن اطعتم بشرا مثلكم انكم اذا لخاسرون. و اگر از بشری همچون خود اطاعت کردید یقینا شما زیانکار خواهید شد. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. آیا او به شما وعده می دهد که همانا شما چون مردید و خاک و استخوان‌هایی پوسیده شدید بار دیگر از گور بیرون آورده می شوید؟ هیهات هیهات لما توعدون. هیهات هیهات آنچه به شما وعده داده می شود. این هی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا و ما نحن بمبعوثین. جز زندگی دنیوی ما چیزی نیست، می میریم و زنده می شویم و هرگز برانگیخته نخواهیم شد.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنین. او جز مردی نیست که بر خدا دروغ بسته است و ما به او ایمان نمی آوریم. قال رب انصرنی بما کذبون. پیامبرشان گفت پروردگارا مرا در برابر تکذیب آنها یاری کن. قال عما قلیل لیصبحن نادمین. خداوند فرمود به زودی پشیمان خواهند شد. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمین. پس صیحه آنها را به حق فرو گرفت، آنگاه آنها را همچون خاشاکی بر سیلاب قرار دادیم. پس قوم ستمکار از رحمت خدا دور و نابود باد. ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرین. سپس اقوام دیگری را بعد از آنها پدید آوردیم. ما تسبق من امة اجلها وما یستأخرون. هیچ امتی نه از اجل خود پیشی میگیرد و نه تأخیر میکند. ثم ارسلنا رسلنا تترا كلما جاء امة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. سپس پیامبران خود را پیاپی فرستادیم. هرگاه پیامبری برای هدایت امتی می آمد او را تکذیب می کردند. پس ما نیز آنان را یکی پس از دیگری هلاک کردیم و مایه عبرت آیندگان قرار دادیم. پس نابود باد قومی که ایمان نمی آورند. ثم ارسلنا موسى واخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. سپس موسی و برادرش هارون را با آیات خود و دلایل آشکار فرستادیم. الى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. به سوی فرعون و اشراف قوم او، ولی آنان تکبر کردند و مردمی گردنکش بودند. فقالوا انؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. و گفتند آیا به دو انسان مانند خود ایمان بیاوریم در حالی که قومشان بردگان ما هستند؟ فكذبوهما فكانوا من المهلكين. پس آنان آن دو پیامبر را تکذیب کردند و سرانجام همگی هلاک شدند. ولقد آتینا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. و به راستی به موسی کتاب تورات دادیم باشد که آنان هدایت شوند. وجعلنا ابن مریم و امه آیة وآویناهما إلى ربوة ذات قرار ومعین. و پسر مریم و مادرش را نشانه ای از قدرت الله قرار دادیم و آنان را در مکانی بلند و هموار که دارای امنیت و آب جاری بود جای دادیم. یا ایها الرسل كلوا من الطیبات واعملوا صالحا اینی بما تعملون علیم. ای پیامبران از غذاهای پاکیزه بخورید و کار شایسته انجام دهید، بی تردید من به آنچه انجام می دهید
آگاهم. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونِ. و بیگمان این امت شما امتی واحد است و من پروردگار شما هستم، پس از من پروا کنید. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. اما آنان در میان خود در کار دینشان فرقه فرقه و پراکنده شدند و هر گروهی به آنچه نزد خود دارد خوشنود است. فذرهم فی غمرتهم حتی حین. پس ای پیامبر آنان را تا مدتی در جهل و غفلتشان رها کن. ایحسبون انما نمدهم به من مال و بنین. آیا گمان می‌کنند که مال و فرزندانی که به آنان می‌دهیم نسارع لهم فی الخیرات بل لا یشعرون. برای این است که شتابان نیکی‌ها را به ایشان برسانیم؟ نه، هرگز چنین نیست، بلکه آنان حقیقت را در نمی‌یابند. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. بیگمان کسانی که از خوف پروردگارشان بیمناکند والذین هم بآیات ربهم یؤمنون. و کسانی که به آیات پروردگارشان ایمان می‌آورند والذین هم بربهم لا یشرکون. و کسانی که به پروردگارشان شرک نمی‌آورند. والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انهم الی ربهم راجعون. و کسانی که در راه خدا آنچه را باید بدهند میدهند و با این حال دلهایشان بیمناک است که بیگمان آنان به سوی پروردگارشان باز میگردند. اولئک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون. آری، اینانند که در نیکیها شتاب میکنند و در انجام آن از دیگران پیشی میگیرند. ولا نكلف نفسا الا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. ما هیچ کس را جز به اندازه توانش تکلیف نمی کنیم و نزد ما کتابی است که به حق سخن میگوید و به آنها هیچ ستمی نمی شود. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم اعمال من دون ذلك هم لها عاملون. بلکه دلهای آنها از این کتاب در غفلت است، با آنها جز این اعمال زشت دیگری نیز دارند که پیوسته آن را انجام میدهند. حتی اذا اخذنا مترفیهم بالعذاب اذا هم یجأرون. تا زمانی که متنعمان آنها را به عذاب گرفتار کنیم در این هنگام آنها ناله و فریاد سر میدهند. لا تجأروا اليوم انکم منا لا تنصرون. به آنها گفته می شود امروز فریاد نکنید، یقینا شما از سوی ما یاری نخواهید شد. قد كانت آیاتی تتلى علیکم فکنتم على اعقابکم تنکصون. به راستی آیات من پیوسته بر شما خوانده میشد، پس شما از حق اعراض می کردید
و به عقب باز میگشتید. مستكبرین به سامرا تهجرون، در حالی که در برابر آن تکبر می کردید و در مجالس شبانی خود به بدگویی می پرداختید. افلم يدبروا القول ام جاءهم ما لم يأت آباءهم الاولین، آیا آنها در این گفتار نیندیشیدند یا اینکه چیزی برای آنان آمده که برای نیاکان نخستینشان نیامده است؟ ام لم يعرفوا رسولهم فهم له منکرون، یا اینکه پیامبرشان را نشناخته‌اند پس او را انکار می‌کنند؟ ام یقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون، یا میگویند او جنون دارد، چنین نیست، بلکه او حق را برای آنها آورده است و بیشترشان از حق کراهت دارند. ولو اتبع الحق اهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. و اگر حق از هوسهای آنها پیروی کند، آسمانها و زمین و هر که در آنهاست تباه شوند، بلکه ما برای آنها پند و اندرزشان آورده ایم، پس آنها از پندشان روی گردانند. ام تسألهم خرجا فخراج ربك خیر وهو خیر الرازقین، یا اینکه تو از آنها مزدی طلب می‌کنی، پس پاداش پروردگارت بهتر است و او بهترین روزی دهندگان است. و انک لتدعوهم الى صراط مستقیم، و یقینا تو آنها را به راه راست دعوت می‌کنی. و ان الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون، و بیگمان کسانی که به آخرت ایمان ندارند از این راه راست منحرف هستند. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون، و اگر به آنها رحم کنیم و بلا و رنجی را که بدان گرفتارند از آنها برطرف سازیم، در طغیان خود لجاجت و پافشاری می کنند و سرگردان می مانند. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون، و به راستی ما آنها را به عذاب و بلا گرفتار ساختیم تا بیدار شوند، پس برای پروردگارشان فروتنی ننمودند و به درگاهش تضرع و زاری نکردند. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون، تا زمانی که دری از عذاب سخت به روی آنها گشودیم، آنگاه آنها در آن به کلی ناامید گردند. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون، و او کسی است که برای شما گوش و چشم و دل پدید آورد، چه اندک سپاس می‌گذارید. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون، و او کسی است که شما را در زمین آفرید و پراکنده نمود و به سوی او گرد آورده می‌شوید.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار افلا تعقلون. و او کسی است که زنده می کند و می میراند و رفت و آمد شب و روز از آن اوست. آیا نمی اندیشید؟ بل قالوا مثل ما قال الاولون. چنین نکردند، بلکه آنها نیز مثل آنچه پیشینیان گفته بودند گفتند. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. گفتند آیا هنگامی که مردیم و خاک و استخوان‌های پوسیده شدیم آیا دوباره برانگیخته می‌شویم؟ لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. به راستی این وعده به ما و نیاکان ما از قبل داده شده، این چیزی جز افسانه های پیشینیان نیست. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. ای پیامبر بگو اگر میدانید زمین و هر که در آن است از آن کیست؟ سيقولون لله قل افلا تذكرون. به زودی خواهند گفت همه از آن خداست، بگو آیا پند نمیگیرید؟ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. بگو چه کسی پروردگار آسمان‌های هفتگانه و پروردگار عرش عظیم است؟ سيقولون لله قل افلا تتقون. خواهند گفت همه از آن الله است، بگو آیا از خدا نمی ترسید؟ قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. بگو اگر میدانید چه کسی فرمان روایی همه موجودات در دست دارد و او پناه میدهد و کسی در برابر او پناه داده نمی شود. سيقولون لله قل فأنا تسحرون. خواهند گفت از آن خداست، بگو پس چگونه جادو می شوید؟ بل اتیناهم بالحق وانهم لكاذبون. چنین نیست، بلکه حق را برای آنها آوردیم و بیگمان آنان دروغگو هستند. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من اله اذا لذهب كل اله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. خداوند هرگز فرزندی برنگزیده است و هیچ معبود دیگری با او نیست. اگر چنین بود آنگاه هر معبودی آنچه را که آفریده بود می برد و مسلماً بعضی بر بعضی دیگر برتری می جستند. خداوند منزه و پاک است از آنچه آنها توصیف می کنند. عالم الغیب والشهادة فتعالى عما یشركون. دانای نهان و آشکار است، پس برتر است از آنچه شریک او می سازند. قل رب اما ترینی ما یوعدون. ای پیامبر بگو پروردگارا اگر آنچه را که به آنها وعده داده می شود به من نشان دهی. رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین. پروردگارا
پس مرا در زمره قوم ستمگران قرار مده. وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُّرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ و یقینا ما تواناییم که آنچه را به آنها وعده می‌دهیم به تو نشان دهیم. ادفع بالتي هي احسن السيئة نحن اعلم بما يصفون بدی را به روشی که آن بهتر است دفع کن، ما به آنچه توصیف می‌کنند داناتریم. وقل رب اعوذ بك من همزات الشیاطین و بگو پروردگارا من از وسوسه های شیطان به تو پناه میبرم. و اعوذ بك رب ان یحضرون و پروردگارا از اینکه آنان نزد من حاضر شوند به تو پناه میبرم. حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون کافران پیوسته به راه و روش خود ادامه میدهند تا زمانی که مرگ یکی از آنها فرا رسد گوید پروردگارا مرا به دنیا بازگردان لعلی اعمل صالحا فيما تركت كلا انها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون باشد که در آنچه در دنیا ترک و کوتاهی کرده ام کار شایسته‌ای انجام دهم. هرگز چنین نیست، بیگمان این سخنی است که او به زبان میگوید و پشت سر آنها برزخی است تا روزی که برانگیخته شوند. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ پس هنگامی که در سور دمیده شود در آن روز هیچ گونه پیوندهای خویشاوندی در میان آنها نخواهد بود و از حال یکدیگر نپرسند. فمن ثقلت موازینه فأولئك هم المفلحون و کسانی که ترازوی اعمالشان سنگین شود پس آنانند که رستگار هستند. ومن خفت موازینه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون و کسانی که ترازوی اعمالشان سبک باشد پس آنها کسانی هستند که وجود خود را از دست داده و به خود زیان رسانده اند و در جهنم جاودانه خواهند ماند. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون آتش چهرهایشان را می‌سوزاند و آنها در آن ترش رو هستند. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون به آنها گفته می شود مگر آیات من بر شما خوانده نمیشد؟ پس شما آنها را تکذیب می کردید. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين در پاسخ گویند پروردگارا بدبختی ما بر ما چیره شد و ما قومی گمراه بودیم. ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون پروردگارا ما را از این جهنم بیرون کن پس اگر به کفر و نافرمانی بازگردیم قطعا ستمکار خواهیم بود. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون خداوند می‌فرماید
در آن گم شوید و با من سخن مگویید. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. بیگمان گروهی از بندگانم میگفتند پروردگارا ما ایمان آوردیم پس ما را ببخش و بر ما رحم کن و تو بهترین رحم کنندگانی. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. پس شما آنها را به مسخره می گرفتید تا یاد مرا فراموشتان کردند و شما به آنها می خندیدید. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. همانا من امروز آنها را به خاطر صبری که کرده اند پاداش دادم. قطعا آنها کامیاب هستند. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. خداوند می‌فرماید شمار چند سال در زمین درنگ کردید؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. گویند یک روز یا قسمتی از یک روز درنگ کرده ایم، پس از حسابگران بپرس. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. می‌فرماید آری اگر می‌دانستید شما جز مقدار اندکی در دنیا درنگ نکردید. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. آیا گمان کردید که ما شما را بیهوده آفریده ایم و همانا شما به سوی ما بازگردانده نمی‌شوید؟ فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. پس بلند مرتبه است خداوندی که فرمان روای حق است، هیچ معبودی به حق جز او نیست، پروردگار عرش کریم است. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. و هر کس که با خداوند معبود دیگری را بخواند مسلماً هیچ دلیلی بر آن نخواهد داشت جز این نیست که حسابش نزد پروردگارش خواهد بود. یقیناً کافران رستگار نمی شوند. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. و ای پیامبر بگو پروردگارا ببخش و رحم کن و تو بهترین رحم کنندگانی.